شنوندگان عزیز، قسمت نهم داستان منیژه و بیژن. کشان بیژن گیو از پیش دار، ببردند بسته بدان چاه سار. نگونش به چاه اندر انداختن، سر چاه را سنگ برساختن. منیژه بیامد به یک چادرا، برهنه دو پای و گشاده سرا. بیامد خروشان به نزدیک چاه، یکی دست را اندرون کرد راه. چو از کوه خورشید سر برزدی، منیژه ز هر در همی نان چدی. همی گرد کردی به روز دراز، به سولاخ چاه آوریدی فراز. به بیژن سپردی و بگریستی، بدون شور بختی همی زیستی. چو یک هفته گرگین بر آنجا به پای، همی بود و بیژن نیامد به جای. ز هر سوش پویان به جستن گرفت، رخان را به خوناب شستن گرفت. پشیمانی آمدش از آن کار خویش، که چون بدسگالید با یار خویش. بشد تازیان تا بدان جایگه، کجا بیژن گیو گم کرده را. همه بیشه برگشت و کس را ندید، نه نیز اندر آن بانگ مرغان شنید. همی گشت بر گرد آن مرغزار، همی کرد یار اندرو خواستار. یکایک ز دور اسپ بیژن بدید، که آمد از آن جویباران پدید. بدانست کاو را تباه است کار، به ایران نباید بدین روزگار. اگر دار دارد وگر چاه و بند، ز افراسیاب آمدستش گزند. کمند اندر افکند و برکاشت روی، ز کرده پشیمان دل و چاره جوی. از آن مرغزار اسپ بیژن براند، به خیمه برآورد روزی بماند. وز آنجا سوی شهر ایران شتافت، شب و روز آرام و خفتن نیافت. پس آگاهی آمد همانگه به گیو، ز گم بودن رزم زن پور نیو. ز خانه بیامد دمان تا به کوی، دل از درد خسته پر از آب روی. همی کنده موی از سر و روی پاک، خروشان به سر بر همی ریخت خاک. همی گفت ای کردگار سپر، تو گستردی اندر دلم هوش مر. چو از من جدا ماند فرزند من، روا دارم از بگسلان بند من. به گیتی مرا خود یکی پور بود، همم پور هم پاک دستور بود. کنون بخت بد کردش از من رها، چنین مانده ام در جهان مبتلا. ز گرگین بس آمد آنگه سخن باز جست. که چون بود خود روزگار از نخست، ز بدها برو برچه آمد بگوی. که افگند بند سپهری بدوی. چو دیو آمدش پیش در مرغزار، که او را تبه کرد و برگشت کار. تو این مردری اسپ چون یافتی، ز بیژن کجا روی برتافتی. بدو گفت گرگین که بازار و هوش، سخن بشنو و پند بگشای گوش. چو در جنگ نیزه برافراشتیم، به بیشه درون بانگ برداشتیم. گراز اندر آمد به کردار کو، نه یک که هر جای گسترده گرو. بکردیم جنگی به کردار شیر، بشد روز و نامد دل از جنگ سیر.
چو پیلان به هم برفکند دیمشان، به مسمار دندان بکندیمشان. وز آنجا به ایران نهادیم و روی، همه راه شادان و نخچیر جوی. برآمد یکی گور از آن مرغزار، کز آن خوبتر کس نبیند نگار. به گردن چو شیر و به رفتن چو باد، تو گفتی گه از رخش دارد نژاد. تو گفتی نگار است اندر بهار، بهاری ندیدیم چنو پرنگار. بر بیژن آمد چو پیلی بلند، به سرش اندر افکند بیژن کمند. فکندن همان بود و رفتن همان، دمان گور و بیژن پس اندر دمان. ز تازیدن گور گرد سوار، برآمد همی دود از آن مرغزار. به کردار دریا زمین بردرید، کمند افکند و گور شد ناپدید. پس اندر گرفتم همه دشت و کوه، که از تاختن شد سمندم ستوه. ز بیژن ندیدیم به گیتی نشان، جز این اسب و زرین پس اندر کشان. دلم شد پر از آتش تیمار اوی، که چون بود با گور پیکار اوی. ازم باز گشتم چنین ناامید، که گور ژیان بود دیو سفید. چو بشنید گیو این سخن هوشیار، بدانست کاو را تباه است کار. ز گرگ این سخن سر به سر خیره دید، جهان پیش چشم اندرش تیره دید. رخش زرد از بیم سالار شاه، تنش لرز لرزان ز بیم گناه. چو فرزند را گیو گم بوده یافت، سخن را بدان گونه آلوده یافت. شنوندگان عزیز، قسمت نهم اینجا به پایان رسید. خدا نگهدار.